امشب در 24 خبر فوری: افزایش تدابیر امنیتی سرویس مخفی آمریکا در پی دریافت اطلاعاتی درباره تلاش جمهوری اسلامی برای ترور ترامپ. سرویس مخفی گفته هیچ نشانه‌ای وجود نداره که توماس متیو کروکس با این توطئه مرتبط بوده باشه. روز دوم همایش ملی جمهوری خواهان اینجا در میلواکی. همحزبی‌های ترامپ میگن از همیشه متحدترن و به پیروزی در انتخابات ریاست جمهوری امیدوارتر. و ادامه حملات منتقدان جو بایدن به کارنامه اقتصادی او. جمهوری خواهان میگن بازگشت اونها به قدرت امید رو به آمریکا برمیگردونه. از همایش ملی جمهوری خواهان در میلواکی ویسکانسین این 24 است با فرداد فرحزاده. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از میلواکی ویسکانسین، محل همایش ملی جمهوری خواهان. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. دقایق پیش شبکه خبری CNN گزارش داده که سرویس مخفی آمریکا بعد از پی بردن به نقشه تازه توسط جمهوری اسلامی برای ترور دونالد ترامپ، تدابیر امنیتی برای حفظ جان او را افزایش داده. به گفته منابع CNN هیچ نشانه‌ای اما وجود نداره که توماس متیو کروکس که روز شنبه اقدام به ترور رئیس جمهوری سابق کرد با این توطئه مرتبط بوده باشه. این گزارش میگه مقامات سرویس مخفی بارها به کارزار ترامپ نسبت به برگزاری تظاهرات در فضای باز هشدار دادن، اما مشخص نیست که آیا جزئیات این تهدید با کارزار ترامپ در میان گذاشته شده یا خیر. اینجا در میلواکی ویسکانسین و محل مجمع جمهوری خواهان، آرش علایی خبرنگار ما به ما پیوسته. خبر همین دقایق پیش آمد، چه جزئیات بیشتری داریم؟ البته همونجوری که تو گفتی تازه این خبر منتشر شده است. ما می‌دونیم در سال 2020 وزارت دادگستری آمریکا یک اتهام دیگری وارد کرد به فرد دیگری که میخواد جان بولتون، سفیر سابق آمریکا در سازمان ملل متحد و مشاور امنیت ملی ترامپ رو به قتل برساند. میدونیم که جمهوری اسلامی بارها و بارها قول داده است که تقاص خون قاسم سلیمانی رو بگیرد. میدونیم که بارها تلاش کردن یا حداقل راجع بهش صحبت کردن، نه در مورد آقای فقط تنها در مورد آقای ترامپ، در مورد جان بولتون، در مورد مایک پومپئو هم شنیدیم که اون موقع وزیر خارجه آمریکا بود. در مورد برایان هوک شنیدیم که اون موقع فرستاده ویژه وزارت خارجه در امور ایران بود و اینا همشون، این افراد تا اونجا که من میدونم و دیدمشون، همیشه با محافظ حرکت میکنند هر جایی که میروند. اما این خبری که الان منتشر شده است، اولا CNN میگوید که از طریق یک منبع انسانی این خبر به نهادهای اطلاعاتی آمریکا رسیده است. یعنی یک کسی داشتن در داخل ایران، احتمالاً در دستگاه جمهوری اسلامی که خبر رو به اونها داده است، چیزی نبوده که از طریق شنود بهش رسیده باشن. این خودش نکته مهمی است به نظر من که چه بوده و چه سازمانی بوده است که این اطلاعات داده است به آمریکایی‌ها. و غیر از اون هم داستان آقای ترامپ، خب بالاخره یکی از مسائلی که همیشه سرویس‌های اطلاعاتی اشاره داشتن بهش اینه که ایشون علاقه بسیار زیادی دارد به برگزاری همایش‌های مختلف، برگزاری رلی‌های مختلف در فضای باز. بعضی وقتا حتی اعلام نشده ناگهان ایشون دوست دارد جاهای مختلفی بره و دیدیم سر از رستوران‌های مختلف در می‌آورد، سر از پادکست‌های در می‌آورد که فضای باز هست. و سرویس مخفی آمریکا میگویند که بارها، یعنی این گزارش گفته می‌شود که هشدار دادن به تیم ترامپ در مورد برگزاری همچین برنامه‌هایی که در فضای باز وجود داشته باشد و دارن سعی میکنن بیشتر آقای ترامپ رو هدایت کنن به برنامه‌های این چنینی، فضای بسته، جایی که سیکرت سرویس میتونه دسترسی داشته باشه، جایی که چند لایه امنیتی وجود داشته باشد، به خاطری که هنوز واضحا این داستان مسئله قاسم سلیمانی برای آمریکایی‌ها و جمهوری اسلامی به پایان نرسیده است. ممنونم از تو، جای دوری نره، در ادامه برنامه دوباره سراغ تو میریم. اگر همین الان به ما پیوستید، اینجا پوشش ویژه برنامه 24 رو دارید می‌بینید از میلواکی ویسکانسین. همونطور که در ابتدای برنامه من بهتون گفتم، شبکه CNN به نقل از منابع گفته که ظاهراً تلاش‌های جدیدی از سوی جمهوری اسلامی برای ترور دونالد جی ترامپ، رئیس جمهوری سابق آمریکا، در جریان بوده و اونها هم مطلع بودن، اما گفتن که ارتباطی به طرح ترور نافرجام روز شنبه نداشته. برگردیم به خود همایش جمهوری خواهان. دیروز JD Vance به عنوان معاون ترامپ معرفی شد و برنامه امروز هم بر انتقاد از سیاست‌های دولت بایدن در زمینه مبارزه با جرم و جنایت متمرکز. سخنرانان امروز شامل قانونگذاران، شخصیت‌های رسانه‌ای و اعضای خانواده ترامپ خواهند بود. برخی از رقبای سابق ترامپ در انتخابات مقدماتی از جمله ران دسنتس و نیکی هیلی هم قرار سخنرانی کنند. خب برگردیم از اون خبر فوری به خود فضای همایش جمهوری خواهان. حرف اصلی و اون چیزی که جلب توجه داره میکنه معاون ترامپ الان
خب در مورد آقای جی دی ونس صحبت کردیم قبلا. آقای جی دی ونس یک سناتور، میخوام من اینا بگیرم خیلی هم خسته نشم، میخوام خیلی صحبت کنم واسه همین دارم میگم. آقای جی دی ونس خب سناتور جوانی است، یک ماه دیگه میشه 40 سالش. سابقه ایشون یک کتابی نوشته است به اسم هیل بیلی الجی، مرثیه من ترجمه میکنم آسوپاس، به خاطر که ایشون خانواده بسیار فقیری داشته است. وقتی کتاب رو بخونید هیل بیلی الجی میبینید که ایشون مادری داشته است که چند بار شوهر کرده است، از به ماده مخدر ایشون معتاد بوده. ببخشید حرفتو قطع میکنم. همین الان که داریم صحبت میکنیم گرافیک روی صحنه هستش که بعضی از اظهارات قدیمی‌تر جی دی ونس علیه ترامپ نشون میده. شگفت انگیزه که چنین آدمی الان معاون شده، نه؟ خب ایشون خودش میگوید این حرفا را در تحت تاثیر مطبوعاتی که به ایشون میگوید مطبوعات دروغگوی آمریکا زده است. اون موقع آقای ترامپ رو نمیشناخت، چیزی خود جی دی ونس میگوید. از نزدیک نمیشناخته است، ایشون رو تحت تاثیر مطبوعات آمریکایی بوده است و اینقدر به ایشون القا شده بوده است که فکر می‌کرده که همچین چیزی است. و خودش هم این خود جی دی ونس این رو از اول اومده گفته، یعنی چیزی نبوده که مطبوعات بخوان اینو پیدا کرده باشن. خودش اومده و خیلی صادقانه میگوید که من یه زمانی خودم از منتقدین اصلی ترامپ بودم، این حرفا رو هم قبلا زده بودم و الان پشیمونم به خاطر که مطبوعات منو شستشوی مغزی دادن، اون چیزی که ایشون میگوید. اما چند تا نکته از در مورد ایشون، یکی این که به بخش انزواگر حزب جمهوری خواه نزدیکتر است. ایشون به خاطر که خودش هم خدمت کرده است در ارتش، در عراق خدمت کرده است، به عنوان اگر اشتباه نکنم گروهبان خدمت کرده در عراق و خود ایشون میگه بعد از اینکه رفته به عراق متوجه شده است این دلایلی که سیاستمداران آمریکایی میگویند برای اینکه بخواهند در کشورهای دیگه دخالت نظامی کنن بیشترش دروغ است و جوک، این چیزی که خود آقای جی دی ونس میگه. بنابراین در زمینه کمک‌های نظامی و کمک‌های مالی به کشورهای دیگه به خصوص اوکراین ایشون بسیار محتاط و محافظه‌کارانه است و حتی انزواگرانه. حتی یادم یه مصاحبه گفته بود اصلا براش مهم نیست وضعیت اوکراین چه بشه. ببین ایشون میگوید که این یک مسئله است که چه امریکا وجود داشت چه نداشت اتفاق میافتاد بین روسیه و اوکراین، به خاطر اینکه صدها سال است که این دو کشور با هم اختلاف دارن و الان اینکه ایشون میگوید اینکه آمریکا هی دارد سعی میکند که این جنگ رو با روسیه ادامه بدهد، از طریق پراکسی جنگ نیابتی ادامه بدهد، باعث میشه حواس آمریکا از جایی که باید باشد، یعنی چین، منحرف بشود به سوی روسیه، حتی روسیه و چین رو به هم دیگه نزدیک‌تر کنه که به قول ایشون میتونه یک فاجعه باشد. اما در مورد جمهوری اسلامی به نظر میآید ایشون تا یه حدودی فعلا مواضعش رو تعدیل کرده. ایشون کسی بود که بیشتر به کانتینمنت، به اینکه مهار جمهوری اسلامی اعتقاد داشت. دیشب در مصاحبه‌ای که با شان هنتی داشت در شبکه فاکس نیوز اشاره کرد که اگر هم قرار آمریکا از قدرت نظامیش استفاده کنه چگونه استفاده کنه. اون وقت مثال جمهوری اسلامی رو زد، گفت وقتی که آقای ترامپ می‌خواست بره سراغ خلافت آیسیس، داعش، ما یه مشت محکمی به خلیفه زدیم، اون خلیفه رو کاملا از بین بردیم. همین کار رو باید در مورد جمهوری اسلامی انجام بدیم. اون چیزی که آقای جی دی ونس دیشب با آقای شان هنتی گفت که تا یه حدودی به نظر میاد سیاستش در مورد جمهوری اسلامی چرخیده است، از فقط مهار صرف ایشون به تهدید نظامی جدی هم رو آورد. تا از جی دی ونس سال ما همچین چیزی نشینده بودیم. با این حال دو سه تا داستانی که من داشتم میخونم تو مطبوعات مختلف که چرا ایشون انتخاب کرده است. یکی در مورد اینکه اگر ایشون قرار باشه معاون اول رئیس جمهوری شه باید استعفا بده از سنا و بعد بشه معاون اول رئیس جمهوری، یک صندلی جمهوری خواهان باز میشه در ایالت اوهایو و این ایالتی است که الان جمهوری خواهان فکر کنن در دستشون هست. حتی صحبت از ویوک رامازوامی هست که الان جانشین جی دی ونس بشود، یعنی اون صندلی اون کرسی رو از دست نخواهند داد. همین الان داشت بیرون این سالن سخنرانی می‌کرد. دقیقاً است. و خب مسئله اصلی هم این است که الان شما دارید می‌بینید ویوک رامازوامی مدت‌ها دور ترامپ هست. آقای داگ برگم رو الان پشت روی همین استیج دیدیم، جزو کسایی است که میگفتن احتمال دارد بخواد معاون اول رئیس جمهوری باشد. الان خودش به مطبوعات گفته است وقتی ترامپ بهش زنگ زده که بهش بگه معاون اول رئیس جمهوری نیست، بهش گفته هلو مستر سکرتری، سلام آقای وزیر. بنابراین این داستان ها الان بیشتر در توجه قرار داره. اگر آقای روبیو رو انتخاب میکرد مثلا فرضاً در فلوریدا، همچین هم مشخص نیست که جمهوری خواهان موقع دست قوی تری داشته باشن. اگر آقای روبیو میشد معاون اول رئیس جمهوری معلوم نبود سر اون کرسی چه بیاید. ضمن که خبر فوری دیگری هم که وجود داره در مورد سناتور منندز، سناتور نیوجرسی که یک ساعت پیش ایشون هم محکوم شد، متهم شناخته شد در واقع در تمام اون مسئله مربوط به فساد مالی که ایشون داشته است. این یک کرسی دیگر دموکرات ها رو هم باز خواهد کرد.
در مجلس سنا، کرسی که قرار بود در انتخابات 24 همین الان هم در موردش بجنگن. به نظر میاد اونجا هم الان جمهوری خواهان دست بالا رو دارن. اگه این چند تا کرسی رو جمهوری خواهان بتونن بچرخونن، مجلس سنا رو پس خواهند گرفت. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم اینجا در میلواکی ویسکانسین، محل همایش ملی جمهوری خواهان. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید. از این همایش جی دی ونس همونطور که اشاره شد دیروز بعد از معرفیش به عنوان معاون ترامپ در گفتگوی با فاکس نیوز از سیاست‌های دولت بایدن در قبال ایران انتقاد کرده و گفته آمریکا اگر قراره به جمهوری اسلامی ضربه بزنه باید محکم و کوبنده باشه. آقای ونس با اشاره به حمله به قاسم سلیمانی در دوران ریاست جمهوری قبلی ترامپ گفته این اقدام برخلاف پیش‌بینی‌ها به جای گسترش جنگ باعث صلح و مهار ایران شده. خیلی ها میگن ما باید با ایران مقابله کنیم، اما نه با این حملات ضعیفی که اخیراً انجام شد. اگه قراره به اونها ضربه‌ای بزنیم باید ضربه محکم بزنیم، مانند از میان برداشتن قاسم سلیمانی. در اون زمان بسیاری میگفتن این اقدام به جنگ منجر میشه، اما در واقع عکس اون اتفاق افتاد. حکومت ایران خرابکاری‌های منطقه‌ایش رو کاهش داد. نکته دیگری که باید بهش اشاره کنم شاید مهمترین دستاورد سیاست خارجی دوران ترامپ، یعنی پیمان ابراهیم میان اسرائیل و کشورهای عربی. اگه میخوایم در مقابل جمهوری اسلامی بایستیم باید تحریم‌های نفتی رو ادامه بدیم، مسئله‌ای که دولت بایدن درباره اون ضعیف عمل کرد. از سوی دیگه باید برای نزدیکی بیشتر اسرائیل و کشورهای عرب منطقه تلاش کنیم، چرا که این امر میتونه به خنثی شدن تهدیدهای جمهوری اسلامی کمک کنه. همه ابزارهای لازم برای ضعیف کردن جمهوری اسلامی و تقویت متحدان آمریکا مهیاست، اما دولت بایدن هیچ کاری نکرده و دولت جدید ترامپ این کار رو خواهد. ساغر کسرایی، بنیانگذار ایرانیان برای کارزار ترامپ و فعال حقوق بشر از واشنگتن با ماست. خانم کسرایی ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. چه فکر می‌کنید در مورد موضوع معاون آقای ترامپ در مقابل ایران؟ درود بر تو فرداد عزیز و بیننده های نازنین ایرانی در ایران و سراسر دنیا. ممنونم برای دعوتتون. جی دی ونس یک چهره جدیدی هست. خیلی‌ها در مورد جی دی ونس واقعا هیچ اطلاعاتی ندارن، ولی فکر میکنم که چهره حزب جمهوری خواه واقعا با انتخاب ایشون خیلی عوض خواهد شد. همونطور که میبینید یه خانومی، یه همسر هندی دارن و ایشون خانواده‌شون از هند مهاجرت کردن. یعنی اون چهره حزب جمهوری خواه داره عوض میشه. همونطور که دیروز توی برنامه دیدین چهره‌های جدیدی که توی استیج آمدن صحبت کردن، فکر کنم خیلی میتونه کمک کنه که حزب جمهوری خواه مسیر متفاوتی طی کنه توی این 4 سال آینده. به نظر میاد در سیاست خارجی اظهاراتش کمی ضد و نقیض، اینطور نیست؟ مثلا کمی پیشتر با همکارم آرش علایی داشتیم صحبت می‌کردیم در مورد اوکراین، معتقده که شاید خیلی ایالات متحده نباید دخالت بکنه. حالا در مورد ایران اظهاراتی کرده که اونهایی که مخالف انزوای آمریکا هستن شاید براشون خوشایندتر باشه. کجا می‌بینید اون رو در سیاست خارجی به خصوص در مورد جمهوری اسلامی؟ فردا جان، همونجوری که شما خودتون دارین می‌بینین گرایش ملی گرایی توی دنیا داره گسترش می‌یابه. یعنی اونجوری که ایتالیا، آرژانتین و کشورهایی که دارن میبینن که سیاست‌های گلوبالیستی و چپگری داره کشوراشون رو از بین میبره و اون امریکا فرست استراتژی که پرزیدنت ترامپ به دنیا معرفی کرد داره یک موجی رو به وجود میاره که حتی داریم یعنی ایرانی ها هم داریم میبینیم که دارن میچرخن به سمت ملیگرایی. چطور میتونیم کشورهای خودمون رو بسازیم؟ ما نباید توی سیاست‌های کشورهای دیگه دخالت کنیم و این میشه منافع ملی یک کشور. و فکر میکنم توی این 4 سال اخیر خیلی من خودم توی آمریکا بزرگ شدم، یه اسمال بیزنس داریم. مردم عادی آمریکا در مورد سیاست‌های خارجی اصلا هیچ اطلاعاتی درستی ندارن. دارن در مورد کشور خودشون فکر میکنن، چه اقتصاد باشه چه سیاست لوکالشون باشه. این خیلی برای مردم مهمه تو آمریکا.
چه چیزی فکر میکنید که باعث شد اصلا آقای ترامپ سراغ او بره؟ چون نامزدهای زیادی زمزمش بود در این چند ماه گذشته، از جمله سناتور ایالت کارولینای جنوبی که دیروز هم اینجا سخنرانی کرد. چه شد به نظر تو این که در نهایت سراغ جی دی ونس رفت؟ والا من سیاست ترامپ رو خب شخصا که نمیدونم، ولی چیزی که من میدونم اینه که جی دی ونس نقدهای زیادی داشتن. حتی یک بار ایشونو مقایسه کردن به هیتلر و همونطور که همکارتون گفتن ایشون حتی یه سری حرفایی زدن که واقعا خودم هم قبول نداشتم، ولی وقتی که 4 سال موفقیت دونالد ترامپ رو دید گفت که من اشتباه کردم. و این جمله من اشتباه کردم فکر میکنم خیلی مهمه، چون فروتنی ایشون رو نشون میده که همه ماها گناهکاریم، همه ماها اشتباه میکنیم و این اجازه رو داریم که از جامعه، از اونایی که خب بالاخره دنبالمون میکنن، اون عذرخواهی رو بکنه و این شخصیت خودش رو داره نشون میده. و یک سری از بخش جامعه دونالد ترامپ رو قبول ندارن. وقتی که ببینن یکی مثل جی دی ونس برگشته گفته که من I hate دونالد ترامپ یا اصلا بهش رأی ندادم و الان دارن نگاش میکنن و ممکنه به خاطر این حادثه‌ای که پیش اومد برای ترامپ ببینن که اوکی ممکنه منم اشتباه کرده باشم در مورد دونالد ترامپ، اجازه بدید من برم تحقیق کنم، یه مقدار خودم رو آگاه کنم که چرا من باید به دونالد ترامپ رأی بدم. و ماها ایرانی ها باید یه مقدار بیشتر تحقیق کنیم در مورد ترامپ، چرا باید به دونالد ترامپ رای بدیم، باید نگاه کنیم ببینیم سیاستاش در قبال جمهوری اسلامی چقدر قوی. و اگر هم یادتون باشه دونالد ترامپ اولین رئیس جمهوری بود که کنار مردم ایران ایستاد، با اولین توییتی که برای هم بچهای آبان زد و نوید افکاری، فکر میکنم ثابت کرده که کنار مردمه و دیگه نمیخوان جیبهای جمهوری اسلامی رو پر کنن. و این فکر میکنم خیلی مهم باشه برای ماها ایرانی‌ها و ما باید دونالد ترامپ رو به عنوان یک انسان ببینیم. ایشون نجات دهنده ماها نیست، ایشون نمیتونه ایران رو نجات بده. تنها کسی که میتونه ایران رو نجات بده خود مردم ایران هست و ما باید با یک صدا، یک پیام با ترامپ و ریاست جمهوری ترامپ بتونیم مشورت کنیم و خواسته های مردم رو بهشون بگیم. بی‌نهایت ممنونم از شما. ساغر کسرایی، بنیانگذار ایرانیان برای کارزار ترامپ از واشنگتن دی سی با ما. و برای صحبت بیشتر در این مورد آرش غفوری، تحلیلگر مسائل آمریکا، هم اینجا در میلواکی ویسکانسین به ما پیوسته. به اظهارات معاون آقای ترامپ در مورد ایران از همون دیشب تا حالا کلی واکنش به همراه داشته. ببین خب سیاست آقای ونس همون دیدگاهیه که میگه ایالات متحده نباید دخالت بکنه و اگر دخالت میکنه باید خیلی فعال باشه، ولی به صورت بیسیک شما توی صحبتاش توی این 2 سال اخیر در مورد اوکراین هم میبینید دیگه، میگه اصلا مسئله ما مسئله اوکراین و چیزای شبیه این هم نیست. در نهایت فکر میکنم سیاستش همون چیزیه که در این لاین، یعنی توی همگام قرار میگیره با خود سیاست آقای ترامپ، سیاستی که به دنبال اصولا جنگ نیست، اما خب ممکنه حرکات خاصی هم بکنه، مثل این اتفاقی برای قاسم سلیمانی اتفاق افتاد. خب برای همین این اظهاراتش یکم آدمو گیج میکنه، یعنی نه درون شما جان بولتون میبینید نه ران پال میبینید، کجا ایستاده واقعا؟ جی دی ونس به عنوان حتی به عنوان معاون رئیس جمهور که اساسا مسئولیتش، حالا میگن معاون رئیس جمهور ولی واقعیتش اینه که این جان ادمز دومین رئیس جمهور آمریکا توی یه صحبتی داره میگه وقتی اونجا خودش معاون رئیس جمهور جورج واشنگتن بود میگفت در واقعیت من همه چیزم، اما در پتانسیل، یعنی در پتانسیل من همه چیزم، اما در واقعیت من هیچ چیزی نیستم. رئیس جمهور، معاون رئیس جمهور اساساً خیلی تصمیم خاصی هم نمیتونه بگیره، اون چیزایی که رئیس جمهور ازش میخواد میتونه، ولی میتونن موثر باشن. یادت در دوران جورج بوش پسر مثلا اون دیک چینی بود، سالها وزیر دفاع بود، برای دولت ریگان کار میکرد، برای دولت جورج بوش پدر کار میکرد. اون خودش اون گروه امضا کنندگان بود که نوشته بودن که امریکا فور نیو سنچری، اون 4-5 نفر 24 نفر بودن که 4-5 تاشون توی دولت بودن، از جمله خود آقای دیک چینی، رامسفلد، پول وولفرویز اینا. ولی شما یا مثلا وقتی آقای ببینید که معاون رئیس جمهور شما چجوری انتخاب میکنین؟ یه موقع باراک اوباما میاد میخواد بگه من سناتور جوان هستم، حالا جو بایدن به عنوان سناتور
کارپشته که میتونه نقش داشته باشه رو شما به عنوان معاون رئیس جمهورتون انتخاب میکنین. یا میرین مثلا کارتر هست، کندی از سال 1960 جانسون رو که هم رأی تگزاس رو برای شما بیاره، هم بهش میگفتن مستر آف سنت، یعنی کسی که خیلی ماهر در سنا، یا همچین کسی رو میاره که مذاکره کنه بتونه براتون کارهای اینجوری انجام بده. ولی مدلایی که ما الان تو سالهای اخیر دیدیم، حالا غیر از باراک اوباما، ما خانم سارا پلین می‌بینیم برای آقای مکین، یا که می‌خواست بخشی از راست ها رو بیاره، یا همین جدی ونس که آقای ترامپ به نظر من می‌خواست کسی رو باشه که نماینده آمریکایی سفیدپوست که آقای جدی ونس هست و کاملا وفادار به خودش. اینکه حالا آقای جدی ونس چه نقشی چه نظری در مورد سیاست خارجی داشته باشه خیلی مهم نیست. شما یادتونه آقای جان بولتون وقتی میاد تو ادمنستریشن آقای ترامپ، خب خیلی طرفدار جنگ بود دیگه، ولی خب اون کسی که تصمیم میگیره آقای بولتون نیست، در نهایت خود آقای ترامپه. حتی شما مثلا یک کسی به عنوان وزیر خارجه دستیار رئیس جمهور برای کارهایی که میخواد انجام بده، سرخود نمیتونه کارهای به خصوص در مورد مسائل اینجوری خیلی تصمیم گیری نهایی رو بگیره. و به خاطر من خیلی آقای ونس رو به عنوان اینکه مثلا بخواد سیاست گذاری بکنه نمیبینم، خیلی صرفاً دوره قبل موقعی که آقای پنس رو به عنوان معاونش انتخاب کرده، بالاخره پنس بخشی از بدنه جریان اصلی جمهوری خواهان بود. 2016 وقتی ترامپ پا گذاشت در عرصه سیاست آمریکا، یک چهره خارجی به نظر می اومد در وسط این حزب جمهوری خواه. الان داریم می‌بینیم چقدر حتی اونایی که سنتی بودن طرفدار آقای ترامپ شدن. اینجا در خود همایش شعار او رو در روی دیوار گذاشتن. معاونش حالا دیگه یک جمهوری خواه سنتی نیست، کسی است تقریبا شبیه به خودش. آیا این حزب جمهوری خواه جدید آمریکاست؟ این حزب جمهوری خواهی که آقای ترامپ در اختیارش گرفته، اگه بخوایم برگردیم به تاریخ، باید بگیم حزبی که جمهوری خواهان همیشه میگفتن ما حزب ریگان هستیم، اما این حزب به خصوص از سیاست خارجی حزب ریگان هم نیست. ما برگردیم به 1923 24 25 مثلا زمان کولیچ که میگن اینا جمهوری خواهانی که الان هستن طرفدار آقای ترامپن، نه آیزنهاور رو جمهوری خواه میدونن، نه نیکسون رو جمهوری خواه میدونن، نه بوش ها رو جمهوری خواه میدونن. میگن 1923 24 تا 28 که آقای مثلا کلوین کولیچ رئیس جمهور بود، اون جمهوری خواه واقعیه. و حالا ریگان رو به خاطر دلایل مختلف اگر بذاریم کنار، این آقای ترامپ وارث آمریکای جمهوری خواه 1923 که اون زمان آقای مثلا کولیچ از ایالات ماساچوست بود. ایشون که دیدگاهاش هم اگه نگاه بکنین، اتفاقا بعد از جنگ جهانی اول میاد رئیس جمهور میشه، دیدگاهاش هم در مورد سیاست خارجی، اینکه پیوستن به جامعه ملل، هم در مورد اینکه میگیم ما رابطه با اروپا، یه چیزی شبیه همین دیدگاه آقای ترامپ در مورد سیاست اقتصادی هم که به دولت کوچیک اعتقاد داشته. این حزب جمهوری خواه آقای ترامپ، از این منظر ما باید برگردیم به 70 80 سال پیش به اون زمان، ولی اون چیزی که شما می‌بینید در دوران ریگان، بعدش بوش و اون استابلیشمنت، یعنی جریان اصلی حزب جمهوری خواه که شما در طول سال‌ها به خصوص در اون جنگ سرد می‌دیدین، این واقعا دیگه حزب جدید جمهوری خواه اون حزب نیست. چه تصویری این خواهد داد به نظرت برای متحدان اروپایی ایالات متحده، به خصوص در ناتو؟ آلمانی ها، بریتانیایی ها، فرانسوی ها، اونها چطور این رو خواهند دید؟ خب اونا به نظر من این رو به عنوان یک خطر می‌بینن، یا حداقل بگم به عنوان یک تهدید که باید باش کنار بیان. حداقل دوران 4 ساله اول آقای ترامپ باش کنار اومدن به نوعی، ولی خب اونا ترجیحشون نیست که آمریکا خودش رو در مسائلی که ارتباط پیدا میکنه به روسیه، در مسائلی که ارتباط پیدا میکنه توی خاورمیانه جدا بدونه. حالا البته آمریکا در سیاست ایالات متحده، در سیاست کلیش، مسئله اصلیش الان مسئله چینه. یعنی فارغ از اینکه شما دولت جمهوری خواه باشین یا دولت دموکرات باشین، شما از زمان اوباما و اواخر جورج بوش روی چین خیلی متمرکز شدن و سیاست‌هایی هم که الان در نظر میگیرن، حتی سیاست خاورمیانه‌شون، با تمرکز بر اینکه بتونن در نهایت چین رو مهار کنن. اما اروپا یه چیز دیگه هم می‌بینه، آمریکا رو به عنوان مدافع خودش در برابر اون چیزی که حالا الان میگن در مورد روسیه و پوتین و مسائل از این قبیل. و این آمریکایی که الان آقای ترامپ داره به قول نمایندگی میکنه، هم درون حزب جمهوری خواه، یعنی کسایی که نمایندگیشون رو دارن، مثلا آقای تاکر کارلسون که یه دونه تیوی منه، یعنی خیلی هم تاثیرگذاره روی آقای ترامپ. دیروز هم همینجا کنارش نشسته بود. بله، امروز هم صحبت میکنه فکر میکنم. و یا همین آقای جدی ونس که معاون رئیس جمهوره. شما دیگه از مثلا پومپئو وزیر خارجه یا رئیس CIA یا جان بولتون دیگه در ادمنستریشنش نخواهید دید. همون مثلا آقای ویویک خواهید دید که خیلی خیلی درونی و داخلی نگاه میکنن به موضوع. از این منظر اگه نگاه کنین، اینا به هر حال دوست ندارن، ترجیحشون بدیهیه که جو بایدن، کسی مثلا بوش، هیلاری، چیزای شبیه اینه. ممنونم از شما. آرش غفوری، تحلیلگر مسائل سیاسی اینجا در همایش ملی جمهوری خواهان در
میلواکی ویسکانسین. همچنان بیننده پوشش ویژه ما هستید. دموکرات‌ها انتخاب جیمز دیوید ونس سناتور اوهایو رو به عنوان گزینه معاون اولیه ترامپ در رقابت‌های ریاست جمهوری 2024 آمریکا ضعیف خوندن. کمی بعد از اعلام این خبر، ستاد انتخاباتی جو بایدن جی ونس رو یک راستگرای افراطی نامید. به گفته کارزار بایدن، ونس نتایج انتخابات 2020 رو رد کرده، حامی ممنوعیت سخت جنینه و به لقاح مصنوعی رأی مخالف داده. در واکنش به این پیام، استفان میلر مشاور ترامپ از بایدن به دلیل حمله به ونس انتقاد کرده و خود بایدن رو عاملی برای عدم اتحاد آمریکا خونده. همکارم مریم رحمتی از بیرون محل برگزاری همایش همینجا در میلواکی ویسکانسین به ما پیوسته با واکنش‌های دموکرات‌ها به انتخاب معاون ترامپ. همین که دونالد ترامپ اعلام کرد که جی دی ونس از ایالت اوهایو قرار هست که معاونش باشه در انتخابات پیش روی ایالات متحده آمریکا در نوامبر، کمپین بایدن شروع کرد به فرستادن پیام‌هایی به تلفن‌های مردم و شروع کرد به فندریز کردن و جمع‌آوری کمک به کمپین انتخاباتی خودش. این موضوع این پیام ها بر سه موضوع متمرکز بودن. یکی این که جی دی ونس در موضوع حقوق زنان چه موضعی رو داره که گفته که حتی زنان باید در روابط خشونت آمیز هم بمونند در اون ازدواج تا بتونن از بچه هاشون محافظت بکنن، که این برای نسل جوان آمریکا حداقل موضوعی هست که قابل قبول نیست. در موضوعات پایان خودخواسته بارداری، جی دی ونس کسی هست که میخواد پایان خودخواسته بارداری در تمام ایالت‌های آمریکا ممنوع اعلام بشه و این خیلی موضوعی هست که تلاش میکنه که جو بایدن و کمپینش مانور بده روش. موضوع دیگری که بهش تمرکز کردن موضوع اوکراین هست که جی دی ونس میگه که همون مناطق اشغالی رو که در حال حاضر روسیه پس از تهاجم به اوکراین در واقع گرفته رو باید به روسیه داد و اینکه کمک‌های نظامی باید به اوکراین متوقف بشه. این هم موضوعی هست که مردم آمریکا موافقش نیستن، همشون حداقل، و میگن که باید جلوی روسیه گرفته بشه وگرنه کشورهای بعدی، کشورهای اروپایی و کشورهای عضو ناتو خواهند بود. موضوع دیگه که خیلی دموکرات‌ها بهش پرداختند موضوع وضعیت اقتصاد در کشور آمریکا هست که دیدیم تمام روز اول همایش ملی حزب دموکرات هم بر موضوع اینکه دوباره اقتصاد آمریکا رو به همون عظمت قبل برگردونیم متمرکز بود و باید اقتصاد آمریکا دوباره توسط ترامپ بازسازی بشه، اقتصادی که به گفته حزب جمهوری‌خواه و حزب مگا یا میک امریکا گریت اگین توسط بایدن نابود شده. بایدن کمپینش میگه که همین طبقه کارگر آمریکا آسیب خواهند خورد توسط جی دی ونس و دونالد ترامپ به خاطر اینکه تلاش دارن این دو نفر مالیات رو برای طبقه کارگر ایالات متحده آمریکا افزایش بدن. اما در کل فرداد حزب جمهوری‌خواه و کمپین جو بایدن اونجوری که باید استفاده میکرد از این موقعیت استفاده نکرده و به این موضوعات به اندازه کافی نپرداخته و حتی توی تلویزیون ها ما میبینیم که کارشناسانی دموکرات به این موضوع به اندازه کافی توجه نمیکنن، موضوعی که از نظر بعضی از کارشناسان کمپین دونالد ترامپ داره کاملا از دست میده تا بتونه مانور بده روی انتخاب جی دی ونس به عنوان معاون دونالد ترامپ در انتخابات پیش رو. ممنونم از تو مریم رحمتی، همکارم از بیرون محل برگزاری همایش ملی جمهوری خواهان در میلواکی ویسکانسین. اینجا رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. آقای گوهرزاد، دموکرات‌ها شروع کردن به انتقاد از آقای جی دی ونس، مواضع او هم خب به خصوص در مورد مسائلی مثل پایان خودخواسته بارداری یا سقط جنین میدونیم که نسبتاً تند و افراطی است. چقدر به نظرتون این مواد و موقعیت به دموکرات‌ها خواهد داد برای شروع کارزار جدید، به خصوص که الان شنیدیم که تبلیغات تلویزیونیشون رو هم میخوان دوباره شروع کنن؟
درود من بر شما جناب فرزاد. ببینید داستان اینه که این آقای ونس سرمایه‌ای است برای جمهوری خواهان برای سال 2028. یعنی دارن روش کار میکنن که اون موقع ببینن که چه کار خواهند کرد و یا سرمایه‌ای است برای اینکه اگر آقای ترامپ انتخاب بشه و بعد در انتخابات بعدی هم علاقمند باشه بیاد، چون بحثش هست که ببرن به سوپریم کورت که خب رئیس جمهور 3 بار هم میتونه باشه. در دوران جنگ شرایط سختی بوده، میشه باشه. اگر اینو ببره ایشون کسی نخواهد بود که بیاد رأی مثل آقای مایک پنس بگه که رأی رو باطل نمی‌کنم. یعنی خواهد پذیرفت، برای اینکه فرد فرصت طلبی از نظر مذهبی مذهبش رو دوباره عوض کرده، ایرادی نداره. ولی مسئله این هستش که تمام این کارا رو کرده. از نظر سیاسی اومده گفته من رأی نمیدم به این مرد، این میخواد یه نوع راست افراطی روی کار بیاره، ولی بعد میگه من اشتباه کردم. شما به عنوان یک سناتور جوان وقتی اشتباههای به این شکل داری، چه نقشی میخوای در آینده یه حزب بازی کنی؟ به نظر میاد که بیشتر ایشون هم به یک نمایشنامه بعد تبدیل بشه. و البته دموکرات‌ها مشکل خواهند داشت، به ویژه خانم کامالا هریس مشکل خواهد داشت، باید روی مسئله زنان بسیار جدی باشه برای اینکه مسئله جدی زنان رو بتونه. ولی یک بار بیشتر خانم کامالا هریس با ایشون مناظره نخواهد داشت. دموکرات ها مشکل بزرگتر از اینکه چه کسی معاون میشود چه کسی نمیشود دارن. باید ببینیم که کانونشن خودشون رو در ماه آینده در شیکاگو میتوانن درست حسابی برگزار کنن یا اوپن کانونشن میشه، چون این مسئله امروز خیلی اهمیت پیدا کرده. 400 خورده از کالیفرنیا دارن میان. به این ترتیب کالیفرنیا میتونه اصلا نقش خیلی سازنده‌ای در انتخاب رئیس جمهور آینده حزب دموکرات داشته باشه. یعنی اگر بخوان اوپن داشته باشن کانونشن رو به هم بزنن، خب 490 تا رأی خیلیه در برابر نیاز به 600 رأی برای اینکه چه کسی رئیس جمهور آینده بشه از سوی حزب دموکرات. آقای گوهرزاده، همچنان که با شما داریم صحبت می‌کنیم تصاویر زنده هم از بیرون همین محل کنفرانس داریم می‌بینیم. آقای پنس موقعی که به عنوان معاونت ترامپ انتخاب شد، بخشی از بدنه اصلی جمهوری خواهان به حساب می‌آمد. آقای جی دی ونس هم به نظر یک نسخه جوانتر از خود ترامپ است. آیا به نظرتون او میتونه مشعلدار این جنبش آمریکا رو دوباره عظمتش رو برگردونیم یا مگا باشه؟ خیلی دشوار خواهد بود این مسئله، برای اینکه حزب جمهوری خواه تغییرات بسیار اساسی در تفکرش داده. یعنی این حزب جمهوری خواهی که ما امروز می‌بینیم حتی حزب جمهوری خواه بوش پدر هم نیست، چه بخونه که خیلی بخوایم بریم عقب‌تر بگیم دوران لینکلن. نه، اصلا این حزب جمهوری خواه میخواد به هر شکلی شده قدرت رو به دست بره. آقای مایک روبیو هفته پیش بگم باهاش مصاحبه می‌کردن در مورد اینکه این مسئله که سوپریم کورت چی گفت نظر شماست؟ گفت می‌خوایم ما انتخابات رو برنده بشیم. این طبیعی نیست، هر حزبی میخواد انتخابات رو ببره. ولی به زبان آوردنش که ما این قدرت غیر قانونی رو که سوپریم کورت به ما میده، میگه که سیستم ما برای رئیس جمهور یه نوع مسئولیت داره، این یعنی یک فرد رو برتر گذاشتن. او فوری میگه که نمیاد در مورد خود پرسش پاسخ بگه، میاد میگه چه چیزی یه چیزو قانونی میکنه و یک نکته رو غیر قانونی. اگر دیوان عالی ایالات متحده آمریکا به عنوان بالاترین مقام برای تفسیر قانون اساسی میگوید یک چیزی قانونی است، دیگه بر اون اساس میشه حساب کرد که اون اقدام هم قانونیه. نه، خیلی در مشکلات اساسی داره آمریکا. من باورم این است که آمریکا در شرایط قانونی خودش حفره‌های بسیاری داره. حفره‌های بسیارش یکیش اینه که همین دیروز که خانومی در ایالت فلوریدا گفتن که اصلا پرونده‌های آقای ترامپ رو بذاریم کنار، ایشون چون منتخب آقای ترامپ بود طبیعی بود که در این مسیر حرکت کنه. حالا همین دیوان عالی وقتی منتخب رئیس جمهور است، فردی که وارد اون دیوان عالی میشه خود به خود در اون مسیر حرکت میکنه. شما برای همین هم هست که نگاه میکنید میبینید که الان رأی در اونجا 6-3 هست. یعنی این اختلاف و قطب‌بندی بسیار سخت است که از اونجا گذر بکنه و به این ترتیب فرصت خیلی خوبیه برای جمهوری خواهان که هر چی میخوان در اونجا بتونن به رأی بگذارن. دیدیم مسئله سقط جنین رو چه کار کردن، مسئله مسئولیت رئیس جمهور رو به کجا بردن. دیوان عالی که از سوی رئیس جمهور انتخاب میشه، روی سنا تایید میشه، استقلالی به اون مفهوم نداره که باید داشته باشه. نگاهش هم به قانون نگاه تفسیری است که از قانون میکنه. تفسیر از قانون شما میتونید همیشه بگین که این قانونی که در
100 سال پیش گذاشتن اینجوری نوشتن، اینجاش یه اگر داره، اینجاش که مگر داره. خیلی این مسائل در مورد دیوان عالی هست و اونا خیلی فرصت رو برای قانونی کردن مسائلی میدن که میتونه غیر قانونی باشه یا دست کم سایه غیر قانونی روش افتاده باشه. بی نهایت ممنونم از شما رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در مجمع ملی جمهوری خواهان در میلواکی ویسکانسین با ما. همچنان بیننده پوشش ویژه 24 هستید از همایش سالانه جمهوری خواهان اینجا در میلواکی ویسکانسین. در روز اول این همایش که کمتر از 2 روز بعد از ترور نافرجام ترامپ در پنسیلوانیا شروع شد، سخنرانان با ابراز خرسندی از سلامت ترامپ از عزمش برای بازپسگیری کاخ سفید گفتند. همونطور که گفتم 2 روز بعد از در اولین روز از همایش جمهوری خواهان در میلواکی هم با تمرکز بر مسائل اقتصادی و شعار آمریکا رو دوباره ثروتمند کنین، سخنرانان یکی بعد از دیگری سیاست اقتصادی جو بایدن رئیس جمهوری دموکرات رو مقصر تورم خوندن. تیم اسکات سناتور جمهوری خواه از ایالت کارولینای جنوبی با ستایش ترامپ به عنوان شیر آمریکایی گفت سیاست‌های جمهوری خواهان امید رو به مردم برمیگردونه. اگه تا قبل از این شنبه به معجزه اعتقاد نداشتید، باید همین الان ایمان بیارید. خدا رو شکر که ما در کشوری زندگی می‌کنیم که هنوز به پروردگار اعتقاد داره. چون روز شنبه شیطان با تفنگ به پنسیلوانیا اومد، اما شیر آمریکایی دوباره روی پاهاش بلند شد و غرش کرد. بله، غرش کرد. آمریکا کشور نژاد پرستی نیست، اما اگه امروز به دنبال نژاد پرستی باشید، اونو در شهرهایی که توسط دموکرات‌ها اداره میشن پیدا میکنید. به جنوب نگاه کنید، جنوب شیکاگو، بچه‌های سیاه‌پوست فقیر که در مدارس ورشکسته به دام افتادن. هر سال هزاران نفر تیراندازی میکنن، از جمله یکی از کارآموزان سابق من. اما خبرهای خوبی هم وجود داره. این ارزش‌های محافظه‌کارانه است که امید رو برمیگردونه. این سیاست‌های جمهوری خواهاست که مردم رو دوباره بالا میکشه. شاهین سمی کارشناس امنیت ملی هم اینجا به ما پیوسته. اتفاقا این آقای تیم اسکات کارولینای جنوبی هم یکی از اون چهرهایی بود که به آقای ترامپ میتاخت، مانند خود آقای جدی ونس که نه تنها تاخت، خیلی اظهارات تندی هم علیه آقای ترامپ داشت. چه داره این آقای ترامپ که اینقدر جمهوری خواهان رو قبضه کرده به شکلی که مواضعشون رو تا این اندازه تغییر میدن؟ با درود به شما مردم عزیز ایران. ببینید، اون بردباری ترامپ در اینه که هیچ چیزی رو به عنوان شکست نپذیره یا هیچ چیزی رو به عنوان یک نکته منفی نپذیره. ترامپ یک سیاستمدار نبوده که آغاز کرده، چون سیاسیون میدونن داستان سیاست یک بدبستانی داره. ترامپ علاقمندی به اون بدبستان نداشت. ترامپ به عنوان مدیر اجرایی یک سازمان بزرگی بود و همیشه فکر میکرد و میکنه که اون چه که خودش میگه عملی بایستی بشه و هم بایستی با قدرت تفکر و قدرت ارائه اون تفکر توسط خودش دنبالش میافتن. در ایالت ساوت کرولاینا هم خدمت شما بودیم برای انتخابات مقدماتی. همون آقای تیم اسکاتی بود که چند ماه پیشش اومده بود با آقای ترامپ خورده گرفته بود و بعد اومد با چه الواز خوبی هم از ایشون یاد میکرد که همه فکر میکردن انتظار داره معاون آقای ترامپ بشه، ولی اونگونه نشد. به نظر من ترامپ اون شخصیت جذابی که برای جمهوری خواهان داره این هست که نه رو به عنوان حرف آخر نمیپذیره. واقعا هم میزان علاقه‌ای که به او وجود داره، دیروز میشدید موقعی که اومد سالن از جا داشت کنده میشد، اینقدر هیجان اینجا بود، بعضیا اشک میریختن. میدونم که خب خیلی اوقات رهبر یک حزب سیاسی، رئیس جمهور سابق، طرفداران زیادی داره، ولی شکلی که او رو دوست دارن به نظر خیلی متفاوت است. یک چهره شبیه قدیس، یک چهره شبیه سلبریتی به قول امروزی ها پیدا کرده بود. آقای ترامپ همونجور که عرض کردم چون یک سیاسی نبود، به عنوان یک سلبریتی به جامعه امریکا معرفی شده بود، در همون راستا هم ادامه داد روند کاریش رو وقتی وارد حیطه سیاست شد. اما این حزب جمهوری خواه، اون حزب جمهوری خواهی که ما در گذشته میشناختیم و میدیدیم و آشنایی داشتیم نیست. این حزب الان شده یک چیزی در روند فکری آقای ترامپ. آقای ترامپ این حزب رو از یک مجمع سیاسی به یک مجمع اجتماعی و علاقمندی فکری تغییر داده. این شگفت آوره، اینطور نیست یک نفر از کسب و کار بیاد، پیشینه سیاسی چندانی نداره و چنین تغییر ماهوی بنیادینی در
حزب بزرگ قدیمی آمریکا جمهوری خواهان ایجاد کنه. دقیقاً حزبی که یکی از بزرگانش رانالد ریگن بود که هیچ کسی فکر نمی‌کرد بتونه یک زمانی تمام اون ایدئال‌های ریگان زیر پا گذاشته بشه به توسط یک فرد دیگری که خودش رو از همون حزب حساب میکنه. اما آقای ترامپ من فکر میکنم که در دوره دوم اگر به ریاست جمهوری انتخاب بشه یه مقداری روند فکریش فرق میکنه. همین الان هم قبول ندارید که این ترامپ 4 سال پیش نیست، یعنی رفتارش، ادبیاتش متفاوت تره. همین ترامپی که ما دیشب دیدیم اون ترامپ سابق نبود. انگار که این سوء قصد نافرجام به جان ایشون یک تحولی در طرز فکرش و طرز برداشتش ایجاد کرده. اما همیشه با ترامپ میگن 3 روز منتظر باش، ممکنه نظرش عوض بشه. حالا هم همون احتمال هست، اما من فکر میکنم که آقای ترامپ یک پختگی سیاسی به دست آورده، ولی هنوز بله در مقایسه با یک کسی که 50 سال در کار سیاسی بوده مثل آقای بایدن ممکنه نتونه کنار بیاد. اما آقای بایدن رو با صلابت خودش و با توانمندی فیزیکی خودش میتونه بیشتر آچمز بکنه. و همه اون چیزهایی که به قول شما آقای بایدن الان نداره، نه اون صلابت رو داره، نه اون صدای رسا رو داره، نه اون سخنان واضح رو داره، نه توان قدم زدن‌های با استواری که مثل دیروز دیدیم آقای ترامپ اینجا داشت، مثل یک قهرمان داشت وارد میشد با اون باندی که روی گوشش الان در تصویرم داریم میبینیم، از اون دقیقاً مانند یک قهرمان اینجا پذیرایی کرده. دقیقاً. و شما حساب این رو هم بفرمایید که آقای بایدن حتی دیگه اون مرد 4 سال پیش یا مرد 8 سال پیش هم نیست و اگر یک همچین سوء قصدی خدایی نکرده به جان آقای بایدن میخواست اتفاق بیفته، آیا ایشون توانمندی مثل ترامپ رو داشت که خودش رو فوری بیاره پایین اون تریبون صحبت کردن؟ من بعید میدونم، برای اینکه اون قدرت تحرکی هم که الان آقای بایدن داره بسیار محدود هست، اونم خب به خاطر بیماری‌های کمردرد و اینها هست که داره. اما این نشان دهنده این هست که ترامپ علیرغم اینکه سن همچین کمتری هم از بایدن نداره، فکر می‌کنم 2 سال یا 3 سال با هم دیگه اختلاف سنی داشته باشن، ولی ترامپ حداقل از خودش یک صلابتی نشون میده و حتی همین دیشب با گوش پانسمان کرده آمد و به مردم نشون داد که من هنوز سر پا هستم، ولی همونجوری که عرض کردم خدمتتون اون ترامپ سابق نبود. چقدر فکر میکنید که جمهوری خواهان میتونن دیگه با قطعیت بگن که مگر یک اتفاق عجیب و غریب در مثلا ماه اکتبر بیفته رفتن ما به کاخ سفید گارانتی است؟ ببینید الان میتونن این رو بگن. البته با انتخاب آقای جی دی ونس یه مقداری مسائل ممکنه برای ترامپ از بالانس خارج بشه. چرا؟ چون جی دی ونس درسته که جوان هست، ولی رأی جوانترها رو نمیتونه به خودش نزدیک بکنه به خاطر دیدگاه‌های راستگرایی که داره، به ویژه در مورد امور زنان، در مورد امور دگرباشان، و به خاطر همون هست که باید بتونن جلوی ضد حمله های دموکرات ها خوب در بیان. اگر اون اجازه رو بدن که دموکرات ها بیان و داستان رو جوری تعریف بکنن که این آقای جی دی ونس و آقای ترامپ کسانی هستند که میخوان جامعه رو محدود بکنن، همون اتفاقی میفته که سال 2022 افتاد که همه فکر میکردن جمهوری خواهان با عظمت بالایی برنده انتخابات میان دوره‌ای خواهند شد، ولی اون اتفاق نیفتاد. جمهوری خواهان به نظر من اگر پاشون از روی پدال گاز وردارن کار براشون سخت میشه. باید با همین متدی که دارن میرن جلو و پول زیادی نیاز دارن، اما خب با این چیزی که ما دیروز اینجا دیدیم پول جمع کردن برای آقای ترامپ آخرین چیزیه که نیاز داره بهش نگران باشه. ممنونم از شما شایان سمی، کارشناس امنیت ملی اینجا در میلواکی ویسکانسین با ما، و ممنونم از شما که ما رو در این پوشش ویژه برنامه 24 از همایش ملی جمهوری خواهان در میلواکی همراهی کردید. در طی ساعت‌های پیش رو هم برنامه‌های ویژه ایران اینترنشنال ادامه خواهد داشت، از جمله در ساعت 4 صبح به وقت تهران دوباره از همینجا با شما خواهیم بود. ممنون از همراهیتون، تا برنامه بعدی، بدرود.